تلسکوپ فضایی جیمز وب کمتر از 3 ساله که در حال فعالیته، ولی تا به امروز پیشرفت‌های بسیار چشمگیری داشته. دانشمندا تازه دارن کم کم قدرت کامل این تلسکوپ رو فاش میکنن و مطمئنم شما هم شگفت زده میشید اگه بدونید جدیدترین اختراع بشر چقدر قدرتمنده و چه توانمندی‌هایی داره. حتی ممکنه تلسکوپ فضایی جیمز وب همین حالا نشونه‌هایی از حیات روی یه سیاره دیگر رو هم پیدا کرده باشه. آماده باشین تا با هم دیگه به کشف این موضوعات بپردازیم. از زمان پرتاب جیمز وب در سال 2021 تلسکوپ فضایی جیمز وب ناسا به اعماق تاریک فضا خیره شد تا بتونه نه تنها سرنخ‌هایی درباره چگونگی شکلگیری اولیه جهان پیدا کنه، بلکه جو سیاره‌های نزدیک رو هم بررسی کنه تا گازهایی که ممکنه توسط حیات و موجودات زنده تولید میشن که بهش زیست نشان میگن رو پیدا کنه. همچنین ممکنه بتونه سرنخ‌هایی از مواد شیمیایی که ممکنه توسط تمدن‌های پیشرفته بیگانه ساخته شده باشن که به اونها تکنو نشان میگن رو هم به دست بیاره. اما محققان مطمئن نبودن که این تلسکوپ واقعا بتونه این کارای پیچیده رو انجام بده. بنابراین اخیراً تصمیم گرفتن تلسکوپ جیمز وب رو امتحان کنن که ببینن آیا میتونه حیات هوشمند رو از تنها سیاره‌ای که میدونیم قابل سکونت و قابل زندگیه، یعنی زمین خودمون، تشخیص بده یا نه. توی یه مطالعه جدید محققان طیفی از اتمسفر زمین رو گرفتن و داده‌ای رو به عمد به شکلی تغییر دادن که انگار تلسکوپ از فاصله چندین سال نوری داره به جو زمین نگاه میکنه. بعد یه مدل کامپیوتری ساختن و تجهیزات و سنسورهای جیمز وب رو تنظیم کردن تا ببینن آیا میتونه زیست نشانهای مهمی مثل متان و اکسیژنی که توسط حیات و موجودات زنده روی زمین تولید میشه و همینطور تکنو نشانهایی مثل دی اکسید نیتروژن و کلروفلوروکربن ها رو تشخیص بده یا نه. نتایج به دست اومده شگفت انگیز بودن و تیم تحقیقاتی متوجه شد که داده های تغییر داده شده مثل اینه که انگار تلسکوپ جیمز وب از سیستم ستاره های تراپیست وان که حدود 40 سال نوری از زمین فاصله داره به زمین نگاه میکنه. این یعنی تلسکوپ باید بتونه حیات یا تمدن‌های بیگانه رو تا فاصله 40 سال نوری از زمین تشخیص بده و حتی احتمال داره بتونه نشونه‌هایی از تمدن بیگانه رو تا فاصله 50 سال نوری پیدا کنه. اما یک کشف جدید و هیجان انگیز ممکنه ثابت کنه که این تلسکوپ میتونه حیات رو روی یه سیاره دیگه حتی از اون طرف کهکشان راه شیری هم ببینه. سیاره جدیدی به نام K2-18b که اخیراً کشف شده حدود 120 سال نوری از منظومه شمسی فاصله داره. این سیاره فراخورشیدی 8.6 برابر جرم زمین و حدود 2 تا 3 برابر اندازه سیاره ماست. این یک دنیای هایسین و یا هیدرواقیانوسی محسوب میشه، یعنی احتمالاً مقدار زیادی هیدروژن توی اتمسفرش داره و یک اقیانوس آب مایع هم روی سطحش قرار داره. در حالی که تلسکوپ جیمز وب اتمسفر K2-18b رو بررسی می‌کرد، متوجه شد که دی اکسید کربن و متان توی جو این سیاره وجود داره که همین خودش هیجان انگیزه. ولی چیزی که این کشف رو جذاب‌تر می‌کنه یه چیز دیگه است. مولکولی به نام دیمتیل سولفید یا همون DMS که روی زمین وجود داره ممکنه توی این دنیای بیگانه هم باشه. دیمتیل سولفید مخصوصاً از این نظر جالبه که روی سیاره ما فقط به عنوان یک محصول جانبی از حیات تولید میشه. روی زمین معمولاً در محیط‌های دریایی توسط یک موجود ریزگیاهی به نام فیتوپلانکتون ساخته میشه. این موضوع باعث میشه دیمتیل سولفید یک زیست نشان احتمالی باشه، چیزی که تا حالا توی یه سیاره فراخورشیدی دیده نشده. در گذشته ستاره شناسان بیشتری روی سیاره‌های سنگی خاکی برای جستجوی نشونه‌های حیات تمرکز می‌کردند، اما حالا باور بر اینه که دنیاهای هیدرواقیانوسی که سیاره‌های داغ پوشیده از آب با جوی حاوی هیدروژن هستند و برای مشاهدات جوی مناسب‌ترن، گزینه‌های بهتری برای کشف حیات بیگانه باشند. این موضوع همچنین به این خاطره که اکثر سیاره‌های فراخورشیدی کشف شده شباهتی به زمین ندارن، پس شاید زمین واقعا نادر باشه. دانشمندا هنوز مطمئن نیستند که K2-18b دیمتیل سولفید داره یا نه. تلسکوپ جیمز وب زمان کمی برای مشاهده این سیاره داشته، پس به داده‌های بیشتری نیاز داریم تا بتونیم این یافته‌ها رو تایید کنیم. در آینده نزدیک خواهیم فهمید که آیا مقادیر قابل توجهی از DMS روی K2-18b وجود داره یا نه.
اما حتی اگه وجود داشته باشه باز هم نمیشه مطمئن شد که روی این سیاره هیدرواقیانوسی حیات وجود داره یا نه. زیست نشانها میتونن منشأ و دلایل مختلفی داشته باشن که باعث پیچیدگیشون میشه. ما عمدتاً بر اساس اطلاعاتی که از محیط زمین داریم اونا رو مطالعه میکنیم. یه مشکل دیگه اینه که زیست نشانها ممکنه سرچشمه‌های مختلفی داشته باشن که لزوماً به موجودات زنده مربوط نیست. برای مثال اکسیژن رو در نظر بگیرید. اگرچه روی سیاره ما از طریق فتوسنتز توسط گیاهان و جلگ‌ها اکسیژن تولید میشه، ولی میتونه از فرآیندهای زمین شناسی یا غیر زیستی هم به وجود بیاد، مثل تجزیه مواد معدنی حاوی اکسیژن یا واکنش‌های شیمیایی با ترکیبات اکسیژن دار. اما یه چیز قطعیه، اونم اینه که داریم پیشرفت میکنیم. اول تمرکزمون روی پیدا کردن سیاره‌هایی به اندازه زمین بود. بعد افق دیدمون رو گسترش دادیم تا منطقه قابل سکونت رو شامل بشه، یعنی جایی که آب مایع بتونه وجود داشته باشه. و حالا داریم عمیق‌تر وارد مطالعه ترکیب شیمیایی سیاره‌های فراخورشیدی میشیم. حتی توی این مرحله از پیشرفت تکنولوژیکی تونستیم زیست نشانها رو روی دنیاهای بیگانه با یک روشی به نام طیف سنجی جوی پیدا کنیم. دانشمندها دارن روش‌های جدیدی برای شناسایی زیست نشانها روی سیاره‌های فراخورشیدی پیدا می‌کنند. بعضی از این روش‌ها حتی میتونن کمک کنن که بفهمیم موجودات بیگانه در اونجا ممکنه چه شکلی باشن. توی یک مطالعه دیگه دانشمندا به دوره نخستی زیستی یا آرکیان بر روی زمین که پر از گونه‌های اولیه حیات مثل باکتری‌های بنفش بود نگاه کردند. چندین مدل ساخته شد تا ببینن آیا وجود گسترده‌ای اینجور موجودات میتونه روی شکل ظاهری زمین از مسافت‌های دور تاثیر بذاره یا نه. شبیه سازی‌ها شامل متغیرهای مختلفی مثل مقدار و توزیع باکتری‌ها در محیط‌های آبی و زمینی و همچنین حضور چگالی ابرها در جو در زمان مشاهده بود. نتایج این مطالعه بسیار هیجان انگیز بود. باکتری‌های بنفش به شیوه خاصی نور رو بازتاب میدن که باعث میشه در یک محدوده رنگی خاص برجسته بشن. این پدیده شبیه به پدیده لبه قرمز که در گیاهان برگدار دیده میشه، جایی که پوشش گیاهی سبز در محدوده نزدیک به فرو سرخ بازتاب بیشتری داره. اما برای باکتری‌های بنفش این افزایش بازتاب توی یک محدوده رنگی کمی متفاوت اتفاق میفته. این ویژگی منحصر به فرد به خاطر رنگدانه‌ها و خاصیت جذب نوری خاصی که این باکتری‌ها دارن به وجود میاد. این ویژگی بهشون کمک میکنه نور رو جذب و برای نیازهای انرژیشون استفاده کنن. حالا اگه باکتری‌های بنفش زیادی توی مناطق زمینی یه سیاره فراخورشیدی باشن و آسمونشون با ابرهای زیاد پوشیده نباشه، شاید بتونیم حضور این جور موجودات رو با فیلترهای نوری خاص شناسایی کنیم. تلسکوپ فضایی جیمز وب اخیراً کشفیات هیجان انگیز زیادی داشته، اما اینها تنها کشفیات امسال این تلسکوپ نیستن و یکی از این کشفیات بحث و جنجال زیادی به پا کرده. جهان ما در حال انبساطه، در حالی که نیروی جاذبه همه ماده ها رو به سمت هم میکشه. در گذشته فیزیکدانها باور داشتن که بالاخره این انبساط باید کند بشه، اما بعداً متوجه شدیم که انبساط جهان در واقع داره سرعت میگیره. اگه فقط ماده عادی رو در نظر بگیریم این موضوع منطقی به نظر نمیرسه، پس باید چیز دیگه ای هم در کار باشه. اونجاست که دانشمندا به وجود دو نیروی ناشناخته که در کیهان غالب هستند، یعنی ماده تاریک و انرژی تاریک فکر کردند. ماده تاریک یک ماده نامرئی توی فضاست که به کهکشان‌ها و خوشه‌های کهکشانی کمک میکنه که کنار هم بمونن. 27% از کل جهان رو تشکیل میده و مثل یک چارچوب مخفی همه چیز رو سر جاش نگه میداره. با اینکه با ماده عادی تعامل نداره و هیچ نوری هم از خودش منتشر نمیکنه، میشه با توجه به اثرات گرانشیش بررسیش کرد. انرژی تاریک یک پدیده گیج کننده دیگه است. چیزی در حدود 68% از جهان رو تشکیل میده و عامل انبساط سریعتر کیهانه. میزان اون رو از الگوها و حرکات کهکشان‌ها میدونیم. با اینکه نمیتونیم ببینیم یا لمسش کنیم، دانشمندان میدونن که وجود داره، چون اندازه‌گیری‌های دقیقی از چیزهایی مثل تابش پس زمینه کیهانی و ساختار کلی جهان انجام دادن. تا همین اواخر اختر فیزیکدان‌ها هیچ مدرکی برای وجود ماده تاریک یا انرژی تاریک نداشتن، اما این شاید الان تغییر کرده باشه. ستاره‌ها از جمله خورشید ما از طریق فرآیندی به نام همجوشی هسته‌ای در هسته‌شون فعالیت می‌کنن. همجوشی هسته‌ای وقتی اتفاق میفته که عناصر سبکتر مثل هیدروژن با هم ترکیب بشن و عناصر سنگین‌تر عمدتاً هلیوم رو ایجاد کنن. این تغییر مقدار زیادی انرژی آزاد میکنه که به شکل نور و گرما ساطع میشه و باعث میشه ستاره‌ها در پهنه وسیع فضا بدرخشن.
اما ممکنه راه دیگه ای هم برای تأمین انرژی ستاره ها باشه. ماده تاریک یا گرمای آزاد شده از نابودی خود به خود اون. از طریق پروژه پیمایش پیشرفته ژرف فراکهکشانی تلسکوپ جیمز وب، این تلسکوپ میتونه بعضی از دورترین مناطق جهان رو رصد کنه و در اصل به گذشته نگاه کنه و از اونجایی که جهان اولیه خیلی متفاوت از الان بوده، اجرام آسمانی عجیبی مثل ستاره‌هایی با هزاران برابر جرم بیشتر از ستاره‌های امروزی شکل گرفتن. اونها 4 ستاره با کد JGS Z10، 11، 12 و 13 رو کشف کردن. 2 از این 4 ستاره تازه کشف شده، یعنی JGS Z12 و 13 جزو دورترین اجرام آسمانی هستند که تا به حال مشاهده شدن. اینا ستارن ولی نه از نوع عادی. به گفته اختر فیزیکدانها، JGS Z11، 12 و 13 ممکنه با ماده تاریک تامین انرژی بشن و بهشون به صورت نظری میگن ستاره های تاریک. با وجود اینکه بهشون میگن تاریک، این ستاره ها همچنان درخشانن و شاید 1 میلیارد برابر خورشید نورانی تر و میلیون ها برابر جرم دارن. دانشمندان معتقدند ستاره های تاریک کمی بعد از بیگ بنگ توی مناطقی پر از ماده تاریک که از ابرهای هلیوم و هیدروژن به وجود اومده بود شکل گرفتن. توی فیزیک یه نظریه‌ای هست به اسم ابرتقارن و شاید بتونه شکلگیری چنین ستاره‌هایی رو توضیح بده. جهان اولیه رو مثل یک آشپزخونه کیهانی در نظر بگیرید که ستاره‌های تاریک توش به وجود میان. این ستاره‌ها زمانی شکل میگیرن که ابرهای هلیوم و هیدروژن که از بیگ بنگ باقی موندن به هم میپیوندن. حالا اگه ذرات ماده تاریک ویژگی خاصی به اسم ابرتقارن داشته باشن، میتونن مثل جفت‌های کیهانی با همتایان خودشون باشن. هر زمان که این ذرات به هم برخورد کنن، ناپدید میشن و یک موج انرژی آزاد میکنن، درست مثل نابودی ماده و پادماده. این انرژی منجر به شکلگیری ذرات دیگه ای مثل فوتون‌ها، جفت‌های الکترون، پوزیترون و نوترینوها میشه. از اونجا که نوترینوها تقریباً با چیزی واکنش نشون نمیدن، از ابر فرار میکنن، اما بقیه اجزا داخل باقی میمونن و با هم تعامل دارن. اونا به هیدروژن و هلیوم داخل ابر برخورد میکنن و انرژیشون رو منتقل میکنن. این انتقال انرژی باعث میشه ابر گرم بشه و تشکیل ستاره‌های تاریک شروع بشه و چون این ستاره‌ها مثل ستاره‌های ناشی از همجوشی هسته‌ای نور پر انرژی تولید نمی‌کنن، میتونن برای مدت طولانی‌تری خنک بمونن و بزرگتر بشن. در نهایت ستاره‌های تاریک ممکنه به دمای سطح خورشید برسن، اما 1 میلیارد برابر نورانی‌تر باشن. چنین ستاره‌هایی میتونن تا شعاعی به اندازه 10 واحد نجومی داشته باشن، بدون هسته و با درخشندگی به اندازه کل یک کهکشان از ستاره‌های عادی. حدود 200 میلیون سال بعد از بیگ بنگ، کهکشان‌های جوانی به نام مینی هاله وجود داشتند که ترکیبشون خاص و عمدتاً شامل ماده تاریک بود. این شرایط خاص فقط در جهان اولیه که عناصر سنگین‌تری وجود نداشت و فقط چیزهای اساسی مثل هلیوم و هیدروژن بود ممکن بود. پس ستاره‌های تاریک فقط در این مینی هاله ها در ابتدای تاریخ کیهانی میتونستن شکل بگیرن. شاید به همین دلیل هم هست که تا الان نتونستیم هیچ کدومشون رو مشاهده کنیم. پیشرفت تکنولوژی کافی نبود که بتونه اینقدر به عقب در زمان نگاه کنه، اما امروزه با داشتن تلسکوپ جیمز وب اوضاع داره به طرز چشمگیری تغییر میکنه. پس تلسکوپ چطوری این اجرام رو شناسایی کرد؟ وقتی یک کهکشان بزرگ جلوی یک ستاره یا کهکشان دور قرار میگیره، میدان گرانشی اون مسیر نور رو خم میکنه، پدیده ای که به نام همگرایی گرانشی شناخته میشه. این اثر فاصله واقعی رو با اجرام دور تغییر نمیده، بلکه نور اون اجرام رو تحریف و بزرگنمایی میکنه. این به تلسکوپ ها اجازه میده اجرام آسمانی دور رو با روشنایی تقویت شده ببینن، طوری که انگار اونها در خط دید ما بزرگتر یا نزدیکترن. اما به دلیل فاصله های غیر قابل تصور، شناسایی این اجرام به عنوان یک کلاس جدید از ستاره های تأمین شده با ماده تاریک زمان زیادی میبره. در ابتدا JZ10 و 13 به عنوان کهکشان در نظر گرفته شده بودند، اما طبق شبیه سازی های کامپیوتری 3 مورد از 4 جرم آسمانی شناسایی شده میتونن ستاره های تاریک فرضی باشن. اگه این درست باشه، کشف اونها انقلابی خواهد بود و پاسخهایی برای 3 معمای مهم کیهانی به ما میده. قبلا تلسکوپ جیمز وب تعداد غیرمنتظری از کهکشان‌های دور رو پیدا کرده بود که برای سن خودشون بیش از حد بزرگ به نظر می رسیدن.
این موضوع با مدل استاندارد کیهان شناسی ما در تضاده که طبق اون کهکشان‌های کوچکتر اول تشکیل میشن و بعد با گذشت زمان رشد میکنن. پس اگه بعضی از اون کهکشان‌ها ستاره‌های تاریک باشن، به دلیل انرژی حاصل از تعاملات ماده تاریک سریعاً رشد میکنن و به اندازه‌های فوق‌العاده بزرگ در اوایل جهان میرسن. و این ممکنه توضیح بده چرا در اوایل جهان این همه کهکشان بزرگ وجود داره. ستاره‌های تاریک بزرگی که در نهایت فرو می‌ریزند ممکنه دلیل پیدایش سیاه‌چاله‌های فوق سنگین در جهان اولیه باشند. سیاه‌چاله‌هایی که برای اون زمان در تاریخ کیهانی بیش از حد بزرگن و از ستاره‌های عادی شکل نگرفتن. و بعد مسئله ماهیت ماده تاریکه. وجود ستاره‌های تاریک میتونه وجود ذرات ماده تاریک رو تایید کنه و به ما اثبات کنه که این ذرات میتونن به روش‌های فراتر از جاذبه با هم تعامل کنن. با کمک همگرایی گرانشی، تلسکوپ جیمز وب موفق به شناسایی 2 ستاره دیگه با نام‌های ماترا و گودزیلا هم شد. هر 2 ستاره بیش از 10 میلیارد سال نوری از زمین فاصله دارن و هر دو خیلی بیشتر از حد انتظار نورانی‌اند. به این نوع ستاره‌های نورانی ستاره‌های کایجو میگن و بسیار هم نادرن. ماترا یک منظومه ستاره‌ای دوتایی ابرقوله. یکی از ابرقول‌ها درخششی برابر با 50,000 خورشید داره و دمای اون تقریباً 4700 درجه سانتیگراده، در حالی که ستاره دیگه 125,000 برابر خورشید نورانی تره و حدود 13700 درجه گرم تره. و گودزیلا به عنوان درخشان ترین ستاره ای که تا حالا در کل کیهان کشف شده شناخته میشه. مشکل اینه که درخشش این ستاره ها خیلی بیشتر از اونه که بزرگنمایی یک خوشه کهکشانی بین زمین و اون ستاره ها بتونه توضیحش بده. دانشمندان مطمئنن که یک چیز دیگه ای وجود داره، یه چیزی که خیلی نزدیک تر به این ستاره هست، اما هر چیزی که هست جرمی بین 10,000 تا 2.5 میلیون برابر خورشید داره و نمیتونه یه ستاره یا یک خوشه از ستاره ها باشه، چون اگه بود توسط تلسکوپ جیمز وب دیده میشد. جرم یا ساختاری که این بزرگنمایی اضافی رو ایجاد میکنه برای تلسکوپ نامرئیه. پس ممکنه یک سیاهچاله باشه یا یک تراکم بالای ماده تاریک مثل یک کهکشان کوتوله که تقریبا تماما از اون ساخته شده، که این خودش یکی دیگه از نشونه های وجود ماده تاریکه. ما قطعاً اخیراً چیزهای جالب زیادی پیدا کردیم و هنوز کار زیادی برای فهمیدن این رازهای کیهانی باقی مونده و به نظر میرسه که جهان قطعاً از این به بعد خیلی جالب تر میشه. شما چه فکری میکنید؟ آیا فکر میکنید تلسکوپ جیمز وب بالاخره یک تمدن بیگانه رو کشف میکنه؟ و اگه این اتفاق بیفته چطور زندگی رو روی زمین برای ما انسان‌ها تغییر میده؟ نظرات خودتون رو در قسمت کامنت ها با ما به اشتراک بذارید. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک بکنید و اگر هنوز تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب ندارید ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس، بدرود.